سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. چند ماه پیش بود که یوتیوب خبر از یه آپدیت خیلی بزرگ و هیجان انگیز به اسم تست و مقایسه تامنیل داد و بعد از مدت‌ها چشم انتظاری بالاخره اونو برای تمام یوتیوبرها فعال کرد. مطمئنم از این قابلیت جدید یوتیوب خیلی خوشت میاد و به کارت میاد، پس حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدید. همونطور که میدونید تامنیل اهمیت بسیار بالایی داره تا ما بتونیم بازدیدهای بالاتری بگیریم و یوتیوبرهای معروف هم خیلی برای تامنیل‌هاشون هزینه‌های بالایی میکنن تا بتونن یه طراحی خیلی جالب و هیجان انگیزی داشته باشن. The thumbnail makes a difference between 50 million views or 200 million. Can you tell them what you invest per thumbnail? We probably spend around $5,000 to $10,000 a thumbnail, just making sure we get the right image and it's good. And how many thumbnails per episode? Or per video? Around 3. حتما برای شما پیش اومده که وقتی دارین تامنیلتون رو طراحی میکنین بین 2 یا 3 تا طرح میمونین و تنها راه حلی که داشتیم اینه که از اطرافیانمون کمک بگیریم که کدوم طرحمون بهتره، یا اینکه ممکنه بیشتر کلیک بخوره و اون طرح رو انتخاب میکردیم و مطمئنم نبودیم که اون طرحمون بهترین هست و بیشترین کلیک رو میخوره. اما با این قابلیت جدیدی که یوتیوب معرفی کرده میتونیم بهترین تامنیل رو داشته باشیم و اونو برای کاور ویدیوهامون استفاده کنیم. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و استارت کار رو با هم دیگه بزنیم. خب برای اینکه این قابلیت براتون فعال باشه اول باید چک کنیم که ادوانس فیچر کانالمون فعال باشه. وقتی وارد کانالتون شدین روی عکس پروفایلتون کلیک میکنین و وارد یوتیوب استودیو میشین. از منوی سمت چپمون وارد ستینگ میشین. اینجا کافیه وارد چنل بشیم و روی تب آخرمون که فیچر الیجیبیلیتی هست کلیک کنیم و توی این تب حتما بعد این ادوانس فیچرزمون به حالت اینیبل باشه. اگه این مورد براتون فعال نبود 3 تا کار میتونید انجام بدین تا این قابلیت هم براتون فعال بشه. اولین موردش اینه که ویدیویی بعد از صورت و چهرهمون بگیریم و برای یوتیوب ارسال کنیم. دومین موردش اینه که یه عکس از کارت شناساییمون مثل پاسپورت یا گواهینامه بگیریم و برای یوتیوب ارسال کنیم که اینم برای ما امکان پذیر نیست. و سومین روش و بهترین روشی که هست بعد شما 2 ماه توی یوتیوب به صورت تقریبا مداوم فعالیت کنین تا به صورت اتوماتیک این قابلیت براتون فعال بشه. حالا وقتی روی این دوربینتون کلیک کنین و اینجا روی آپلود ویدیو بزنین و اینجا ویدیوی مورد نظرتون رو آپلود کنید. توی صفحه دیتیلزمون اگه من یکم پایین‌تر بیام و بخش مخصوص تامنیل اینجا یه تغییری کرده و الان 3 تا گزینه داریم. بخش اولمون که باهاش کار کردین حتما آپلود فایل هست و میتونستین تامنیل خودتون رو اینجا آپلود کنین. بخش اوتو جنریت هست که چند تا تامنیل به صورت تصادفی از ویدیوتون خودش انتخاب میکرد و به شما پیشنهاد میداد و اینجا یه گزینه تست اند کامپیر داریم که جدیداً اضافه شده. یعنی اینکه از بخش کانتنتتون رو هر ویدیویی که میخواین این گزینه مداد و دیتیلز رو بزنید و وارد ویدیو دیتیلزتون بشین و اگه یکم پایین‌تر برین اینجا بخش مربوط به تامنیلمون هست و اگه من بیام روی این عکسمون و روی این 3 تا نقطه‌ای که هست بزنم اینجا میبینیم که گزینه تست اند کامپیر برامون فعال شده. حالا ما اینجا میتونیم 2 یا 3 تا عکس آپلود کنیم و توی این تست و مقایسه‌ای که یوتیوب برامون فعال کرده شرکتشون بدیم. مثلا من روی این مورد دوم کلیک میکنم و یه عکس دیگه اینجا آپلود میکنم و حتی میتونیم یه عکس دیگه هم اینجا اضافه کنیم. حالا بهتره که یکم تامنیلاتون با هم بیشتر تفاوت داشته باشه تا این تست رو براتون بهتر انجام بده. و بعد کافیه روی دان کلیک کنیم و اینجا همونطور که میبینید الان 3 تا عکس رو کنار هم دیگه گذاشت و این تست ما شروع شد. من روی سیو میزنم و اگه مجدد بیام روی تصویرمون و این 3 تا نقطه رو بزنم اینجا گزینه ویو تست ریپورت برامون فعال شده و الان داره این 3 تا تصویر رو برای ما تست میگیره که طول هر تست هم تقریبا 14 روزه.
فقط 2 تا نکته من اینجا بهتون بگم. اولین نکته‌مون اینه که ممکنه این قابلیت هنوز برای شما فعال نشده باشه و یوتیوب داره اونو برای همه یوتیوبرها فعال میکنه و اگه یکم صبر کنیم مطمئنا اونم برای شما فعال میشه. دومین نکته‌مون اینه که این قابلیت هنوز برای موبایل فعال نشده و حتما باید با کامپیوتر این کارو انجام بدیم. اگه فقط موبایل در دسترستون هست، همونطور که قبلا گفتم از تنظیمات مرورگرتون بعد اون رو روی نسخه دسکتاپ سایت قرار بدین تا اونو مثل نسخه دسکتاپ بهتون نشون بده و بعد این کارهایی که بهتون گفتم رو میتونین انجام بدین. بعد از اینکه شما این قابلیت رو فعالش کردین، یوتیوب میاد به صورت اتوماتیک اونو توی قسمت هوم و قسمت ساجست و پیشنهادهای ویدیوهای دیگران نشون میده به صورت همزمان و تعداد یکسان. مثلا هر کدومو 10 بار توی مدت مشخص نشون میده و اینجوری تستش رو انجام میده. یه نکته خیلی مهمم که اونو با نرم افزارهای مشابهش متفاوت میکنه اینه که نرم افزارهای مشابه معمولا تعداد کلیک براشون مهم بود و یوتیوب واچ تایمی که ویدیوتون مشاهده میشه براش مهمه. یعنی هر کدوم واچ تایمش بیشتر باشه اونو توی اولویت قرار میده و بعد این 2 هفته تست اونو به عنوان تامنیل برترتون انتخاب میکنه. بعد از این 14 روز تست 3 تا حالت برامون پیش میاد. اولین موردش اینه که یکی از ویدیوهامون با اختلاف واچ تایم بیشتری بخوره و طبیعتا ممکنه حتی کمتر از اون 14 روز اونو یوتیوب به عنوان تامنیل برتر انتخاب کنه و بهمون پیشنهاد بده. حالت دوم حالت ترجیحی هست که درصد اون واچ تایم ها تقریبا نزدیک هم هست و یوتیوب ترجیحی یکی از اونها رو بهمون پیشنهاد میده و میتونیم اونو انتخاب کنیم. حالت سوم هم اینه که درصدمون تقریبا یکسان هست. حالا میتونیم تامنیل‌های متفاوت تری طراحی کنیم و اون تست رو مجددا بگیریم. یه مورد دیگه هم که باید بهش توجه کنیم مخصوصا برای کانال‌های کوچیک‌تر اینه که وقتی داریم ویدیوتون همون اول آپلود می‌کنیم بهتره تامنیلاتون هم همون موقع آپلود کنیم، چون معمولا افرادی که داخل کانالتون هستن همون ساعت‌های اولیه و روزهای اولیه روی ویدیوتون کلیک میکنن و پیشنهاد شدن ویدیوتون هم توی ساعت‌های اولیه بیشتر هست و بعد یه مدت بازدیدتون افت میکنه و اگه توی ساعت‌های اولیه این کار رو انجام بدین طبیعتا نتیجه بهتری میگیرین. و یه نکته دیگه هم اینه که همون اول کار اگه قراره مثلا 3 تا تامنیل بذارین همون اول کار 3 تا رو بذارین، چون اگه 2 تا رو بذارین و بعداً بخواین یکی دیگه اضافه کنین حتما بعد تستتون رو متوقف کنین و اینجوری یه ذره آمارتون به هم میرسه. مورد خاص دیگه ای هم نیست. اگه از این ویدیوی من خوشت اومده حتما اونو لایک کن، کانال منم سابسکرایب کن و اون زنگوله کنارش هم بزن تا از ویدیوهای بعدی که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که فکر میکنه این ویدیوی منم براش میتونه مفید باشه حتما این ویدیوی منو براش بفرست. این ویدیومونو دیگه طولانیش نمیکنم تا ویدیوی بعدیمون. خدا نگهدار.